درود بینندگان عزیز، تحولات تاجیکستان و جهان را از رادیو آزادی پیام میگیریم. امروز 24 دکبر است و نخست توجه کنید به سرخط موضوعهای برنامه. تاجیکستان قرقیزستان را در عملهای اغوا انگیزانه متهم کرده از حادثه دیگری در مرز خبر داد. در ایران استفاده از وسیله‌های جلوگیری از حامله‌داری را منع کردند تا اهالی زیاد شود. جوانان میگویند این قراری حکومت درست نیست. من اونایی که نمیخوام بچه دار بشم، من و خانومم که تصمیم گرفتیم بچه دار نشیم، شما که به زور نمیتونید ببخشید ما رو ماشین جوجه کشی کنید. یک گروه طبیبان پیوندگری عضو و بافته‌های انسان از دو کشور خارجی به کار همتایان تاجیک خود بهای بلند دادند. گرفتن گرده از دانور زنده با اصول لاپاروسکوپی را گذراندیم بدون دستگیری. این هم خیلی خوب گذشت. جانب تاجیکستان مرزبانان و شهروندان قرقیزستان همسایه را در عملهای اغوا انگیزانه متهم کرده است که باعث بد شدن وضع در سرحد می‌گردند. واکنش قرقیزستان به این گفته‌ها معلوم نیست. در اظهارات دفتر مطبوعات کمیته امنیت ملی تاجیکستان که امروز نشر گردید، از 3 حادثه یادآوری شده است که روز گذشته در 2 نقطه مرزی تاجیکستان و قرقیزستان رخ داده است. جانب قرقیزستان تا حال تنها از روی یک حادثه تیرپرانی در مرز اظهارات داده، آن را صدای خلاپوشکا نامیده است. فرزان محمدی درباره قضیه دیگری در مرز گزارش می‌دهد. روز 24 دکبر مقامات شهر اسفره از تخریب دوربین‌ها یا خود کامراهای نظارتی در منطقه مرزی جماعت چارکو خبر دادند. آنها با نشر چند عکس و نوار در این کار ساکنان دهه قرقیزنشین را عیبدار کردند. زبیدالله شامدوف سخنگوی مقامات شهر اسفره در صحبت با رادیو آزادی گفت نصف روزی 23 دکبر چندی از ساکنان قرقیزتبار دهه کوکتاش ولایت بادکند قرقیزستان 2 عدد کامراهای نظارتی متعلق به ریاست مرزبانی دهه سامانیان را تخریب کردند. 1 عدد کامرا را شکسته و ستون کامرای دوم را با ارغمچین کوشش افتاندن کردند. در نتیجه این 2 کامرای نظارتی کار ناشایان گردیده است. مقامات قرقیزستان هنوز این حادثه را شرح ندادند. در نوارهایی که مقامات در اختیار رادیو آزادی گذاشتند دیده می شود که 1 دوربین را روزانه و دیگری را شبانه ویران کردند. شامدوف میگوید در کامراهای نظارتی همشفت بر علا دیده می شود که این عمل را کی صادر کرده است و تحقیقات در این زمینه آغاز یافته است. ریاست مرزبانی کمیته امنیت ملی حادثه های اخیر مرزی را در یک بیانیه عملهای اغوا انگیزانه ساکنان همسایه کشور نامید، ولی در بیانیه درباره تخریب دوربین های نظارتی چیزی گفته نشده است. به گفته ساکنان و مقامات رسمی این کامراها را پس از مناقشه اخیر مرزی در ماه اپریل و می سرحدبانان تاجیک برای نظارت مرز نصب کردند. تنها در کوچه مرزی دهه سامانیان جماعت چارکو 13 عدد چنین کامراهای نظارتی موجود است. از جانب دیگری کوچه که ساکنان قرقیزتبار دهه کوکتاش بادکند زندگانی دارند، کامراهای نظارتی ریاست مرزبانی قرقیزستان گذاشته شده است. تاجیکستان با قرقیزستان 970 کیلومتر مرز مشترک دارد که همگی 519 کیلومتر آن علامت گذاری شده است. به دلیل مشخص نبودن و علامت گذاری نشدن مرز بین ساکنان نزد مرزی 2 کشور با بهانه‌های گوناگون نزاع سر می‌زند. در آخرین نزاع که روزهای 28 اپریل تا 1 می سال جاری رخ داد، 36 شهروند قرقیزستان و 19 شهروند تاجیکستان کشته شده و از 2 جانب بیشتر از 200 کس مجروح گردید. 2 جانب یکدیگر را در سر زدن نزاع گناهکار دانستند. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر خوجند. رو می‌آوریم به موضوعهای دیگر. سفیر افغانستان در تاجیکستان به خبر انتقال $800,000 به حساب سفارت از طرف طالبان واکنش کرد. او پاسخ واضحی به سوال خبرنگاران درباره این پول‌ها نداد، ولی گفت از خدا می‌خواهد که طالبان از این گونه کارها بیشتر کنند. سفارت یک اداره رسمی افغانستان است، چون مبلغ‌های متفاوت شاید به اینجا سرازیر شود. این سوال را طالبا حق نداره که از ما بکنه، بر از اونها اجازه هم نمیدیم. من فکر میکنم سفارتی که در برابر از اونها استاده است ماست. شما فکر کنین که اینا اشتباهاً چیزی را روان کردن، به هیچ سفارتی نرفت، اشتباهاً به اینجا رفت. معلوم است که شمشیر این سفارت در برابر از اونها
تیز است و در برابر از اونها مبارزه میکند، هم در جبهه سرد هم در جبهه جنگ. ما امیدوار هستم که خداوند همیشه اونا را بیعقل بسازه، اگر مبلغ پیدا بکنن به سفارت افغانستان ارسال کنند. پیشتر از این بیانیه مسئولین حکومت طالبان ادعا کردند که در روزهای اخیر حکومت پیشین حدود $800,000 سهواً به حساب سفارت افغانستان در تاجیکستان انتقال یافته است. طالبان از سفارت خواستند که این پول را برگرداند. بعد به قدرت آمدن طالبان در 15 آگوست امسال سفارت‌های آن کشور از سوی سفیران قبلی رهبری می‌شوند. حکومت طالبان تاکنون از سوی هیچ کشور دنیا به رسمیت شناخته نشده است و این گروه نمی‌تواند سفیران خود را به خارج بفرستد. شما برنامه اخباری آزادی را تماشا دارید. گروهی از جراحان روسیه و ایران به دوشنبه آمدند تا کاری همکاران خود در تاجیکستان را ارزیابی کنند تا چه حد آماده پیوندسازی عضوهای انسان هستند. در تاجیکستان فقط چند سال پیش به پیوندسازی اعضای بدن انسان آغاز کردند و جراحان ایرانی و روس گفتند که کار جراحان پیوندساز تاجیک از دیگران کمی ندارد. برای یوسفی شاهد یکی از جراحی ها در مرکز ملی پیوندسازی تاجیکستان بود. یک گروه 10 نفری طبیبان پیوندگری عضوها از روسیه و ایران طی چند روز کار همتاهای تاجیک خود در مرکز ملی علمی پیوندسازی عضو و بافته‌های انسان در تاجیکستان را بررسی کردند. آنها نمایندگان مرکزهای معروف پیوندسازی این دو کشور هستند که عملیات‌های پیوندسازی جگر و گرده در این مرکز را نظارت کردند. Когда я услышал сначала об объемах операций, количестве операций. وقتی که من در ابتدا اوید به حجم جراحی‌ها، شماره جراحی‌هایی که در این مرکز اجرا می‌کنند شنیدم و بعداً با چشمان خودم دیدم. هرچند من داور نیستم، ولی با نظر داشت سطح کارشان این مرکزی است که نه در سطح میانه بلکه در سطح عالی بین‌المللی کار می‌کنند. Центр, работающий не на среднем, а на высоком международном уровне. طبیبان پیوندساز عضوهای انسان از جمهوری اسلامی ایران با توصیف از سطح دانش همتاهای تاجیک خود و فناوری‌های مرکز پیوندسازی عضو و بافته‌های انسان در تاجیکستان میگویند حالا مشکل در این مرکز آن است که عملیات پیوندسازی از دانورهای مرگ مغزی راه اندازی نشده است. به قول آنها این به باورها و اعتقاد مذهبی مردم ربط میگیرد که نمیخواهند برای نجات جان یک نفر عضو نزدیکانی در حال مرگ مغزی قرار داشتهشان را به دیگر کس بدهند. من مطمئنم از تمام کشورهای آسیای میانه و کل آسیا نه تنها کمبودی ندارن، بلکه این دوستان رو تا جایی که من میشناسم اینها بهتر از جراحای جاهای دیگه هستن. بنابراین نیازی نیست که مردم از این کشور خارج بشن برای این نوع درمان‌ها. در مرکز پیوندسازی عضو و بافته‌های انسان در دوشنبه هر سال ده‌ها نفر از کشورهای ازبکستان، قرقیزستان، قزاقستان، روسیه، گرجستان، آذربایجان، عربستان سعودی، اسرائیل، لبنان و ایالات متحده آمریکا عملیات پیوندسازی عضوها خصوصاً گرده و جگر می‌شوند. تنها در سال جاری 120 عملیات پیوندسازی گرده و 23 عملیات پیوندسازی جگر انجام داده‌اند. عملی گرفتن گرده از دانور زنده با اصول لاپاروسکوپی را گذراندیم بدون دستگیر. این هم خیلی خوب گذشت، خیلی قشنگ گذشت. اونها احسن گفتند. در تاجیکستان تنها خویشاوندان حق دارند برای همدیگر دانور باشند. پیوند کردن عضوهای بدن جسد بیجان به نفر دیگر و همچنین خرید و فروش عضوهای بدن اجازه نیست. حالا هم برخی از ساکنان کشور به نتیجه عملیات پیوندسازی طبیبان تاجیک اعتماد زیاد ندارند و برای انجام این چنین عملیات با خرج مبلغ‌های هنگفت به خارج کشور می‌روند. برنامه را ادامه می‌دیم. در ایران قانونی را با نام حمایت از خانواده و جوانی جمعیت قبول کردند که بر اساس آن دیگر استفاده لوازمات پیشگیری از حامله‌داری ناخواسته به مثل ریفال منع است. قبلا حکومت خودش در خرید این وسایل به اهالی کمک می‌کرد، اما اکنون برعکس شده است. حالا بسیاری ها می‌ترسند که این قانون عاقبت‌های بدی برای صحت اهالی خواهد داشت.
در گزارشی که حالا می‌بینیم تمام مصاحبان از ترس تعقیب مقامات نخواستند ناموس سیمایشان نشان داده شود. گزارش را طاهری سفر تقدیم می‌کند. قانون منع استفاده رفاه در ایران ترس از حامله‌داری ناخواسته و اوج گرفتن بازار سیاهی دارو را برانگیخت. بر اساس قانون حکومت دیگر برای خرید وسایل پیشگیری از بارداری کمک نمی کند. به ضروریات کردن هم ممنوع شد. من سالهاست از داروی ضد بارداری استفاده میکنم به خاطر بیماری هورمونی که دارم. امروز این چهارمین داروخانه است اومدم که این دارو رو تهیه کنم. به من گفتن که این دارو نیست، نایاب شده، اصلا نبودش. تو چند داروخانه رفتم نبود. بعد علت پرسیدم که چی شده که توی داروخانه پیدا نمیشه. گفتم بله دستور اومده که این دارو باید جمع آوری بشه به خاطر افزایش جمعیت. مردم دیگر به داروخط طبیب وسایل پیشگیری از بارداری را خریدن نمیتوانند. اکنون باید تمام پول وسایل را خودشان بپردازند. چرا میان از توی داروخونه ها وسایل جلوگیری از بارداری را جمع میکنن که مثلا جمعیتشون زیاد بشه؟ خب مردم میرن نیازاشون رو یه جوری برطرف میکنن، میرن پیدا میکنن. الان ببینید من رفتم مثلا الان اومدن این دوتا رو به من تحویل دادن. این کسایی که بالاخره اینا رو میارن از آنلاین شاپ های خارج از کشور، از نمیدونم قاچاق، از هر جایی میان اینا رو به هر حال به دست مردم میرسونن دیگه. ولی خب من الان از کجا بدونم این کیفیتاش چطوریه؟ قانون برای عائله‌ها امتیازهای نو داده است، از جمله بیمه طبی برای مادرانی که کار نمی‌کنند. با آنهایی که فرزندی سوم می‌آورند 200 متر مربع زمین وعده دادند. اما یک جفت جوان چندان خوشحال نیست. من نوعی که نمیخوام بچه دار بشم، من و خانومم که تصمیم گرفتیم بچه دار نشیم. شما که به زور نمیتونید ببخشید ما رو ماشین جوجه کشی کنید. شما اومدید فرضاً تو طرح نوشتی که لوازم پیشگیری از بارداری ممنوع. کاندوم نیارین تو بازار، از راه قاچاق وارد میشه. 2 برابر 3 برابر قیمت مردم باید پولشو بدن. نمیدونم فرضاً شما فرض کن همین الان ما نزدیک 300,000 تا 400,000 تا سخت غیر قانونی تو کشور داریم. اگه این لوازم نیاد این مورد هم افزایش پیدا میکنه. خیلی از زوجای جوان میرن الان دنبال سخت جنین. اگه من خودم بخوام خب بچه دار میشم اگه شرایط اقتصادی اجتماعی جامعه رو طوری ببینم که یه بچه شرایط خوبی داره در آینده، بچه دار میشم. ولی تو نمیتونی به زور بیای بگی که بچه دار بشین فقط به خاطر افزایش جمعیت. قانون را ماه اکتبر قبول کردند و رهبر عالی ایران آیت الله علی خامنه ای از آن حمایت کرد. ایران 84 میلیون نفر اهالی دارد و افزایش آن از 10 تا 15 سال دیگر به صفر میرسد. ازدواج به هنگام و بدون تأخیر یکی از کارهای لازم و واجب فرزند آوری و تکثیر نسل یکی از اون وظایف مهم و اساسی است. مسعود مردانی عضو شورای مبارزه با HIV ایدز میگوید قانون سبب افزایش بیماری‌های صورتی جنسی می‌شود. ممکنه حتی آمار ایدز بره بالا. 1000 تا دردسر دیگه داره. سر چی؟ سر اینکه می‌خوایم 4 تا جمعیت رو اضافه کنیم با به میل آقایون باشه. اکثریت قانون را دخالت به زندگی خصوصی مردم می‌دانند. سازمان دیدبان حقوق بشر خواست که ایران فوراً از این قانون دست بکشد. سازمان گفت قانون نو صحتی و جان زنان را در خطر می‌گذارد. و هورنیسو علیزاده برای 2 سال آینده رئیس شورای وسایط اخباری عامه تاجیکستان انتخاب کردید. انتخاب او به این مقام در جلسه سالانه شورا که امروز برگزار شد صورت گرفت. هورنیسو علیزاده ژورنالیست تاجیک و سردبیر سابق مجله بانوان تاجیکستان میباشد. او در این مقام جایگزین بختیار همدم شد که طی 2 سال اخیر رهبری این سازمان ژورنالیستی را بر عهده داشت. شورای وآ یک سازمان مستقل ژورنالیستی است که سال 2009 تشکیل شده در برابر حمایت از حق خبرنگاران محتوای مطالب نشریه ها را از نگاه مطابقتشان به کودکس اخلاقی ژورنالیستی پیگیری میکند. این مطلب آخری برنامه امروز بود. خبرگزاری‌های دیگر در سامانه رادیو آزادی زیر نشانی www.azadi.org گذاشته می شود. تشکر بینندگان عزیز که ما را همراهی کردید. برای شما در 2 روز آینده اظهارات با فراغت می خواهم خود را ایجاد کنید و خدا نگهدارتان.